با سلام به نام خدا. بنده محسن رضایتم، دکتر مهندسی مکانیک گرایش جامعه. با جلسه دوم آموزش نرم افزار سالیدورز آموزش مقدماتی در خدمتتون هستیم. قرار بر این شد که توی این جلسه یک قطعه رو مطابق آنچه که توی نقشه ها داریم توی سالیدورز ترتیب می‌کنیم. من اول نرم افزار رو می‌زنم که اجرا بشه و بعد میرم سراغ تصاویری که دارم همزمان کارمون پیش بره. ببینید این شمای کلی قطعه‌ای هست که ما می‌خوایم امروز طراحی بکنیم. خب گوشه های گردی داره، چند تا سوراخ داخلش تعبیه شده و مواد چینی که تو کلیت شکل داره. می‌بینید ابعاد اندازه ها رو توی تصاویر دیگه به ما داده که مثلا مستطیل پایه این قطعه در واقع مستطیل 70 بیت و اینکه هر مرحله به چه صورت اجرا بشه، اون قسمت سوراخ بالایی شرایطش به چه صورت باشه جلوی طراحی بکنیم موادی از این قبیل رو و نقشه هاش رو داریم. خب بریم سراغ نحوه. اینجا گفتیم که از نیو پارت استفاده میکنیم و وارد محیط طراحی قطعه میشیم. خب وقتی که وارد محیط شدیم من یه چند تا مورد رو یادآوری بکنم. اینکه ما کلا تو محیط کاریمون سه تا صفحه اصلی داریم: فرانت پلین، تاپ پلین و رایت پلین که این رو توی درخچه سمت چپ داریم. این درخچه ابزار تمام مراحل طراحی یک قطعه رو در خودش ذخیره می‌کنه و ما پس از طراحی میتونیم برگردیم تو درخچه ابزار تغییرات مد نظرمون رو اعمال بکنیم. خب برای اینکه من قطعه رو بسازم همونطور که گفتیم یک دوباره برگردم رو تصویر. ببینید من یه کفی پایه‌ای دارم که مستطیل شکله و میخوام این رو بر اساس این طراحی ما انجام بدم. پس میام چیکار میکنم؟ میام اول این رو ترتیب میکنم. اگه یادتون باشه تو جلسه اول عرض کردیم که در واقع هر حجمی که ما تولید میکنیم یا هر حجمی که طراحی میکنیم از یه تصویر دو بعدی شروع میشه که توی اسکچ طراحی میشه که یک سطح بسته رو به ما بده و بعد اون سطح بسته رو ما بهش حجم میدیم. خب با توجه به شکلی که دیدیم خب به نظر میاد که من باید توی صفحه تاپ پلین رو انتخاب بکنم که بتونم این مستطیل رو ترسیم بکنم و بعد بهش بعد بدم. خب من تاپ پلین رو انتخاب میکنم و وارد محیط اسکچ میشم. اینجا ببینید به محضی که من رو تاپ پلین کلیک بکنم این اسکچ اینجا میاد میشه انتخابش کرد. اگر که اینجا انتخابش نکردم به محضی که اونجا تاپ پلین رو روش کلیک کردم اینجا صفحه تاپ پلین رو نمایش میده. اینجا هم کلیک بکنم روی این مستطیل که نشون دهنده صفحه تاپ هست باز اسکچ رو به من میده. یعنی راههای مختلفی برای انتخاب این هست. یا هر کدوم از ابزارها رو که در اینجا روشون کلیک بکنم عملا وارد محیط اسکچ میشم. الان من وارد محیط اسکچ شدم با زدن گزینه رکتانگل یا مستطیل. خب حالتهای مختلفی برای رکتانگل تایپ وجود داره. یه حالتش این هست که دو تا گوشه روبرو رو ما تعیین بکنیم. حالت دیگری هست که ما مرکز و یک گوشه رو تعیین بکنیم و باز حالتهای دیگری که مشاهده میکنیم. خب من واسه این که مرکز مستطیلم دقیقاً بیفته وسط دستگاه مختصات میام از گزینه دومی که سنتر رکتانگل هست استفاده میکنم. خب این رو انتخاب میکنم. میبینید که تماما تلاش میکنه که به صورت قرینه نسبت به نقطه مبدأ این مستطیل رو ترسیم میکنه. خب من این رو ابتداً یک نقطه قرار میدم و بعد میام مقدار دهی میکنم. اگر یادتون باشه که من گفتم وقتی این کارو میکنیم میتونیم با گزینه اسکیپ از ابزار مستطیل خارج بشیم و حالا هر کدوم از طول و عرض رو میتونیم انتخاب بکنیم و تو قسمت پارامتر مقدار دهی بکنیم. حالت دیگری هم وجود داره که من بیام از اسمارت دایمنشن استفاده کنم. اسمارت دایمنشن چیکار میکنه؟ اسمارت دایمنشن میاد در واقع مقداری رو که بهش میدید اعمال میکنه و نشون میده. یعنی مثلا من الان این طول رو انتخاب کردم. خب طول 87 خورده ای بود ولی من میخوام مطابق عکسی که داشتم 120 باشه. خب چیکار میکنم؟ میام 120 وارد میکنم و این خودش 120 رو اعمال میکنه. با زدن اینتر یا کلیک روی این تیک تب 120 اعمال میشه. خب و دوباره شکل در واقع عرض مستطیل رو اینجا
خب 67 خورده ای هست، من قرار در نظر بگیرم 70. خب بعد این شد یه مستطیل 120 در 70. اسمارت دایمنشن رو از حالت انتخاب برمیدارم و میرم سراغ بعد دهی یا اکسترود کردن. برای اکسترود کردن چیکار میکنیم؟ گفتیم میریم وارد فیچرز میشیم، اکسترودد باد، این گزینه رو که انتخاب بکنیم و حالا به سمت بالا 15 میلیمتر مقدار دهی میکنیم. اینجا 10 رو من میکنم 15 و تایید. خب این شد گام اول که مستطیل پایه رو ترسیم کردم. خب حالا ببینید که من این شکل رو دارم، میتونم با کلیک راست کردن و انتخاب گزینه های نمایش، پن، رول ویو، روتیت ویو، زوم و غیره این رو نمایشش رو تغییر بدم. مثلا زوم تو فیت کاملا در حد خود فیت شدن رو صفحه بزرگ میکنه تصویر رو. یا مثلا گزینه زوم تو اریا، وقتی زوم تو اریا میزنم من حق انتخاب دارم که یک بخش از قطعه رو انتخاب بکنم و روش زوم انجام بدم. و زوم این اوت که دیگه عملا کلیک ماوس رو میگیریم و با بالا پایین کردن زوم این و اوت رو انجام میده، یعنی بزرگ نمایی و کوچک نمایی. خب من فعلا زوم تو فیت انجام میدم و در مورد دکمه ویل ماوس هم بگم خدمتتون که دکمه ماوس هم میتونه این زوم رو انجام بده، اون دکمه‌ای که بین کلیک راست و کلیک چپ هست و با پایین نگه داشتنش هم این عمل رو انجام میده. خب بریم سراغ اسکچ بعدی که قرار ما حالا اون بخش از در واقع شکل رو ترسیم بکنیم. برای اینکه این شکل رو اینجا ترسیم بکنیم باید بریم پشت قطعه رو انتخاب بکنیم و اسکچمون رو اونجا ترسیم بکنیم، چون من میخوام مطابق آنچه که تو تصویر دارم میخوام قطعه‌ام اونجا قرار بگیره، پس باید برم پشت قطعه ترسیمم انجام بدم. میتونم با گزینه بک ویو برگردم پشت. حالا اگر من تو سلکت این صفحه رو انتخاب بکنم، گزینه اسکچ به من اجازه میده که وارد محیط طراحی اسکچ بشم. خب اینجا همونطور که توی اطلاعات نقشه داریم گفته شده که مقدار 44 میلیمتر از گوشه ابتدای این مستطیل باشه، 32 میلیمتر بره به سمت افقی و 30 میلیمتر به سمت بالا، میشه یه مستطیلی که تقریبا که نه دقیقاً در مرکز شکل قرار میگیره. خب من این کار رو انجام میدم. ابتدا یک خط، خب از دستور لاین خارج میشم، مقدارش رو اصلاح میکنم 44 و بعد سی 32 قاعدتا این هم که خودش مشخص سی هست. خب این نکته رو من اینجا اضافه بکنم براتون، این بخش رو توضیح ندادم الان براتون میگم. ببینید من اگر یک لاین اینجا ترسیم بکنم مثلا 20 مثلا 17، اگر روش کلیک کردم، اگر ماوس دارم استفاده میکنم ماوس من تکون میخوره و اجازه ادیت به من نمیده. خب ولی اگر هیچ تکان موسی نداشته باشم یا از صفحه لمسی لپتاپ استفاده بکنم، اون موقع من میتونم همین الان بدون تکون دادن ماوس مثلا مقدار به جای 27 مقدار مثلا 15 رو وارد میکنم که هیچ جا قابل مشاهده نیست، یعنی تو صفحه نمیبینیمش هنوز، ولی بعد از اینتر زدن اعمال میشه و وقتی ماوس رو تکون میدم ادامه ترتیبم رو ادامه میدم. مثلا فرض بگیرید که من میخوام مقدار 25 رو وارد بکنم، درسته 25 اینجا میفته دیگه، ولی فرض کنید که من اینجا کلیک کردم و میخوام اصلاحش کنم به 25 اینتر میره روی 25 قرار میگیره و ادامه مسیر. حالا من اگه اسکیپ بزنم میتونم مقدارهایی که دادم رو چک بکنم. اینجا 15 داده بودم، اینجا هم 25 داده بودم. خب اینم از این. پس اگر از ماوس دستی استفاده نمی کنید و ماوس های لمسی لپتاپ دارید میتونید این استفاده رو هم اینجا ببرید. خب یه صفحه در واقع یه محیط بسته دارم به علاوه یک خط که اینجا یه مقداری این خط آزاردهنده است، ولی خب من میخوام در واقع این خط رو حذف بکنم که بعدا توی ترسیم به مشکل نخورم. حالا ببینید من وقتی این خط رو انتخاب کردم چه علائمی نمایش داده شد. این علامت کوینسایدنس در سمت راست و باز کوینسایدنس در سمت چپ نشون دهنده چیه؟ نشون دهنده اینه که این خط در اون نقطه در تماس هست با خط دیگری. خب و این در واقع قیدی اینجا ساخته میشه
که توی محیط اسکچ ما قیود فراوانی داریم. این قیود رو شما میتونید حالت مشاهده بزنید یا تو حالت مخفی نگهش دارید. الان اینجا فکر میکنم این هست. بله خب این علامت قیود رو نشون میده. الان دیگه بدون انتخاب هم همه قیود مشخصه. این خطوط چیه؟ خطوط هوریزونتاله، یعنی این دو تا خط‌های افقی هم، یا اینا ورتیکالن، یعنی این دو تا خطوط عمودی هستن. خب موارد متعددی داریم. خطوط هوریزونتال رو با این خط‌های افقی نشون میده، ورتیکال رو با خط‌های عمودی نشون میده. مقدار فیکس داریم، جایی که یک نقطه فیکس شده باشه. مثلا من اگر این نقطه رو انتخاب بکنم میتونم ریلیشنی اضافه بکنم به عنوان فیکس. ببینید اگزیستینگ ریلیشن یه کوینسایدنس صفر داده، یعنی اینکه در این نقطه در تماس هست با در واقع بخشی از قطعه که قبلا طراحی شده بوده. یعنی من اینو به اون وصل کردم، یه قید ایجاد کردم و این خط رو اگر هر چقدر هم که کوچیک بزرگ کنم، چون این قید رو اینجا داره، این نقطهش جابجا نمیشه. میشه از فیکس هم استفاده کرد. وقتی فیکس انجام میدیم یه علامت قید فیکس اینجا اضافه میشه. یا مثلا خب من فیکس رو برای حذف کردن باید انتخاب کنم و دیلیت بزنم. کولینیر داریم، پارالل داریم، عرض کنم خدمتتون که ایکوال داریم، سیمتریک داریم، مید پوینت داریم، تانجنت داریم که حالا اتفاقا تانجنت رو همین چند لحظه دیگه باهاش برخورد خواهیم کرد، و کانسنتریک که مرکز بودن مثلا دوایر یا کمان ها رو نشون میده. خب حالا من اینجا فعلا این خط رو نیاز ندارم، این رو پاک میکنم. میرم سراغ ادامه طراحی که خب اگر دیده باشید اینجا من یک کمان دارم و یه دایره و البته یه خطی اینجا هست که فعلا توی ترتیبم الان توی نرم افزار وجود داره. اون خط رو باید در انتها حذف کنم. من یه مقداری با ابزار پن اینو بیارم پایین‌تر که مشاهدهش بهتر باشه. خب اینجا از دستور تانجنت آرک میتونیم این کار رو انجام بدیم. درست شد؟ تانجنت آرک چیکار میکنه؟ میاد کمانی رو رسم میکنه که بر خطوطی که شما روشون کلیک میکنید مماس باشه. خب و علامت مماس بودنش هم یک دایره کنار یک خطه، اگر بتونید مشاهده بکنید که این عملا با توجه به اینکه این دو تا خط دو طرف چپ و راست قطعمون عمودی هست، عملا یک کمان 180 درجه به ما میده که در این دو نقطه در واقع شیب کمان به سمت کاملا عمودی باشه. خب این هم ابزار کمان تانجنت هست که اینجا تانجنت آرک رو استفاده کردیم. و در نهایت ما یک دایره داریم به قطر 16 یا بهتره بگیم شعاع 8. مرکز کجاست؟ مرکز دقیقاً هم مرکز با این خط میانی هست. خب من اینو هم مقدار دهی میکنم و مقدار 8 رو بهش میدم. خب حالا که مقدار رو بهش دادیم دیگه اون خطی که این وسط داشتیم تا الان مورد استفادهمون بود، الان دیگه نیازی بهش نداریم. این رو من برمیدارم. این شده شکل بسته. حالا من اگه بخوام به این حجم بدم، کجاش حجم میگیره؟ در واقع این ناحیه هست که حجم میگیره و این سوراخ وسطی حجم ایجاد نمیکنه. در واقع یک سوراخ هست وسط حجمی که قراره تولید بکنیم. خب من این رو دوباره وارد، البته اجازه بدید تو ایزومتریک قرارش بدم که ببینیم قراره چه اتفاقی بیفته و ابزار در برگ فیچر، ابزار اکسترودد با این رو اعمال میکنیم. خب میبینیم که پیش‌فرضش مسیر اشتباهیه، یعنی داره به سمت بیرون این رو علامت گذاری میکنه. گاهی موقع ها ممکنه که این دایرکشن ها بسته باشن، مثل حالتی که الان دیدین میتونید بازش کنید و خب با این علامت مسیر رو ریورس دایرکشن میکنیم، برگشت میزنیم مسیر رو. خب الان درست شد و مقدار دهی هم 20 میلی متر مقدار 20 رو اعمال میکنیم. خب این شد شمای کلی این قطعه. میمونه بحث این که حالا اگر که من دو تا سوراخ هم داشته باشم طبق این شکلی که اینجا هست، اگر که پیداش کنم، بله اینجا ببینید از بالا نگاه کنید، از گوشه که نگاه کنید 22 و یه قطر و یه دایره به شعاع به قطر 20 یا شعاع 10. پس من اینها رو این صفحه اعمال میکنم. صفحه رو روش کلیک بکنم اجازه انتخاب اسکچ به من میده و در واقع پلین اسکچ میشه این صفحه رویی قطعه. این صفحه با صفحه تاپ پلین فرق داره. تاپ پلین زیر بود، اگه یادتون باشه من رو تاپ پلین ترتیب اولیه رو انجام دادم و بعد اکسترود کردم تا بالا و الان تاپ پلین رو صفحه زیرینه. این به فاصله اگر درست یادم باشه 15
آره 15 میلیمتر من بالاتر از تاپ پلین قرار دارم. میتونم هم تو تاپ پلین طراحی انجام بدم و حالا چون میخوام سوراخ کاری انجام بدم تفاوت زیاد ایجاد نمیکنه، فقط الان زمانی که من میخوام اینو اعمال کنم اینجوری بهتر جلو چشمه. خب اینو از ابزار نورمال تو استفاده میکنم، رو در روی من قرار میگیره و حالا میخوام مقداردهی کنم. حالا من یه ابزار دیگر اینجا میخوام معرفی کنم. توی بخش لاین ما یه منو داریم که میتونیم از سنتر لاین استفاده کنیم. سنتر لاین یه خاصیت داره. یک خاصیتش این هست که خطوطی که با سنتر لاین رد میشه میتونن به عنوان خطوط تقارن استفاده بشه، یعنی برای شکل هایی که شما میخواید تقارن ایجاد بکنید که حالا ابزارهاش رو بعداً دوباره توضیح خواهیم داد، در واقع باید سنتر لاینی رد بکنید که سنتر لاین رو به عنوان خط تقارن به نرم افزار در واقع معرفی بکنید. ولی در کنارش استفاده دیگرش هم اینه که خطوط سنتر لاین به عنوان یک خط واقعی شناخته نمیشه. یعنی من میتونم توی اسکچ چندین و چند خط سنتر لاین رد بکنم بدون اینکه نرم افزار اون رو به عنوان یک خط واقعی تشخیص بده و بخواد اون تصویر یا بهتر بگیم اون مساحتی که قراره تبدیل به حجم بشه رو بخواد اون خطوط رو هم توشون لحاظ بکنه. الان من اینجا این رو اعمال میکنم و در کنار هم میبینیم نتیجه کار رو. خب من گفتم که به فاصله 22 میلیمتر 22 و بعد دوباره 22. خب الان شد مرکز یک دایره من با اینتر این رو میتونم بردارم، دوباره اینتر بزنم. مورد دیگری که اینجا لازم بدونید اینه که نرم افزار سالید ورد خودش همراهی میکنه، کمک میکنه به شما. مثلا اگر من این سمت قطعه چیزی رو ترسیم کردم بهم در واقع یک راهنمایی هایی میکنه که اگر نیاز داری میتونی از اون مقدار استفاده بکنی. یعنی الان رو 22 فیکس شده بدون که من بخوام مقدار دهی بکنم، یا اگر بخوام تا مبدا ترسیم بکنم کافیه که به مبدا اشاره بکنم و مبدا رو بهم بده یا گوشه های دیگری که هست. خب پس من اینجا 22 رو اینجا دارم، یه 22 هم اینجا اعمال میکنم و میرسیم به مرکز دومی. با دو تا اینتر ابزار برداشته میشه. بریم سراغ رسم دوایر که دایره هایی به قطر 20 یا شعاع 10 بود. من یه دایره دلخواه میکشم، بعد از اینکه کشیده شد مقدار 10 میدم و اینتر میزنم. دوباره یه دایره به قطر دلخواه خیلی بزرگ کشیدم که متوجه منظورم بشید. 10 اینتر به اندازه شعاع 10 کوچیک میشه. حالا ببینید من خطوط اضافی دارم، پاکشون هم نمیکنم. میرم تو فیچر اکسترود کات و تو حالت ایزومتریک قرارش میدم که ببینم چه خبره و به سمت پایین به اندازه 20 میلی متر 15 میلی متر هم میدادم کافی بود، ولی 20 میلی متر هیچ اشکالی نداره. این رو تایید میکنم و سوراخ‌های من اینجا ایجاد میشن. پروتکت ویو، بله اینجا هم این سوراخ‌هایی که رو قطعه ایجاد شد. خب از قطعه‌ای که در ابتدا داشتیم چیا مونده؟ الان فقط گرد کردن گوشه ها مونده که البته گرد کردن گوشه ها در واقع باید به ترتیب خاصی انجام بشه. یعنی شما نمیتونید مقادیر گرد کردن رو از هر سمتی که خواستید اعمال بکنید. مثلا من اینجا اینو ایزومتریک قرار میدم و بعد میرم سراغ دستور فیلت. خب دستور فیلت رو من بیارم اینجا تو همون فیچر ما یه گزینه داریم به نام فیلت. هم خانواده‌اش چیه؟ چمفر. فیلت یعنی گردی، چمفر یعنی پخ. از شکلشون هم میشه حدوداً متوجه شد که مثلا من حالا فیلت رو اعمال میکنم متوجهش میشید. اینجا ببینید آیتمز تو فیلت میگه چه آیتمایی رو میخوای فیلت بکنی. من برای انتخاب این باید خطوط رو انتخاب بکنم. یک خط، دو خط، سه خط و نهایتا یک خط که اونجا نامرئی هست ولی اگر در محدودش قرار بگیرید بهتون میدادش. این 4 خط رو در واقع انتخاب میکنم و به اندازه 15 میلی متر این رو گرد میکنم. مقدار 10 هست پیش‌فرضش، من 15 قرارش میدم و این رو اعمال میکنم. الان قطعه یکی از مراحل گرد کردن رو اعمال کرد. حالا بریم سراغ اعمال یک گردی دیگه یا فیلت دیگه که پایه این قطعه برآمده هستش. معمولا تو طراحی، خب حالا این یه روش طراحیه که توی مقاومت مساله یا تمرکز تنش موارد این چنینی رو شما باهاش سر و کار دارید، ولی اینجا ما فقط خود طراحی رو فعلا ملاک کارمون داریم. برای اینکه تمرکز تنشی نباشه معمولا تو طراحی مهندسین این جاها رو یه حالت گردی ایجاد میکنن که شکستگی قطعه اینجا رخ نده. مقدار این رو هم من 10 میذارم و این هم با فیلت اینجا رو اعمال میکنم و برسیم به
آخرین فیلتی که باید اعمال کنیم که یه فیلت نهایی هست به مقدار 5 میلیمتر. مقدار رو من هم الان بدم 5 و انتخاب ناحیه‌مون مد نظرمون خب یکیش این هست و یکیش هم این. خب همونطور که دیدید من فقط یک خط رو انتخاب کردم و کل مسیر اطراف قطعه‌ای که در امتداد اون خط بود رو خود نرم افزار انتخاب میکنه. چرا؟ چون نمیتونه این خط رو به تنهایی فیلت بزنه. من اگر ازش بخوام این رو پخ فیلت با شعاع 5 بزنه تو دو سر این خط عملا نمیدونم چیکار کنه. ضمن اینکه پیش‌فرض نیت خونی میکنه که من منظورم دقیقاً کل این خطوط هست که اگر این نیت خونی رو هم نمی‌کرد من مجبور بودم تمام قسمت ها رو دونه بدونه انتخاب بکنم. خب و حالا هم با انتخاب این میرسم به خروجی نهایی قطعه. حالا اجازه بدید من این رو هم تو حالت پلین وایت بذارم مثل سری قبل. میخوام یه تشابهی رو اینجا به رخ بینندگان عزیز بکشونم. خب این قطعه منه، این هم قطعه اولیه که قرار بوده طراحی بشه. امیدوارم که قبول کنید که این قطعه با اون قطعه یکی هست. خب حالا یه چند تا مورد رو من اینجا در واقع توضیح بدم. ببینید درخچه ابزار که عرض کردم مراحل رو به تک اینجا به ما نشون میده. قابلیت این رو داره که ما لحظه به لحظه مقادیر رو تغییر بدیم. به عنوان مثلا من اولین حجمی که ایجاد کردم مگر این شکل این پایه اولیه نبوده. خب این پایه اولیه رو من بهش چی داده بودم؟ حجم داده بودم، حجم 15 میل رو اگر بخوام تغییر بدم تو بخش ادیت فیچر میتونم 15 میل رو تغییر بدم. یعنی انتخاب میکنم تمام اتفاقات بعد از اون رو میذاره کنار، برمیگرده به اینجا که خب 15 میل رو میخوای چیکار کنی؟ آیا میخوای تغییر بدی یا نه؟ اگر اینجا رو تغییر دادم به فرض آنکه اشکالی در مراحل بعدی ایجاد نکنه این رو اعمال میکنه. اگر اشکالی هم ایجاد بکنه بازم اعمال میکنه. شما باید بری اشکالات رو برطرف کنید. مثلا من اگر این 15 میل دادم بعد از دفعه بالایی استفاده کردم که 15 میل با 20 میل یه تفاوت ایجاد میکنه، مثلا من سوراخ‌ها رو اعمال کرده بودم اینجا و بعد اینجا مثلا 15 میل رو میکنم 25 میل و بعد برمیگردم با سوراخ‌های 15 میل یا 20 میلی که اعمال کرده بودم نگاه میکنم میبینم سوراخ‌ها سرتاسری نیست. پس باید حواسم به اینها هم باشه. تمام مراحلی که بعد از این اتفاق میفته مطابق آنچه که ازشون خواستیم اعمال میشن. اگر تغییری نیاز هست باید تغییرات رو برگردیم تو مراحل بعدی هم اعمال بکنیم. یا حتی اسکچ. خب ببینید هر کدوم از این فیچرها یه اسکچ دارن. مثلا این باز اکسترود یه اسکچ یک زیر مجموعشه که میگه یه مستطیله. خب اگه من الان نیاز باشه که برگردم مستطیلم رو تصمیم گرفته بودم 70% و 20 باشه، الان به این نتیجه رسیدم که حالا یا تو طراحی یا تو نقشه خونی یا هر چیزی اشتباه کردم و باید 80% و 20 باشه. برمیگردم 80 رو اعمال میکنم. اینا قابل ادیت کردن هست همیشه و حالا بقیه مواردی که در ادامه تو درس‌های آینده همه تغییراتی که پس از طراحی نیاز هست رو براتون توضیح خواهم داد. این رو تو همون حالت قرار بدم. چشم کمتر اذیت میکنه. نمیدونم گریوی این بود کنم نه. دیدی پوینت فیدد. حالا این دیفالتش. خب این رو من ذخیره بکنم. ذخیره کردن رو هم که عرض کرده بودم خدمتتون. این رو من میبرم تو آموزش مقدماتی سالید ورکس جلسه دوم اینجا ذخیره میکنم و اگر این صفحه رو من ببندم برای باز کردنش هم الان من تو این صفحه هستم. فایل سالید ورک من اینه. ببینید پارت ها یه پسوند دارن، اسمبلی یه پسوند داره، دراوینگ هم یه پسوند داره. اون سه تا محیطی که جلسه اول خدمتتون عرض کردم. پارت ها SLD PRT یعنی سالید ورک پارت. خب این پسوند پارت هستش. با دابل کلیک اگر محیط سالید ورک باز باشه با دابل کلیک فوراً باز میشه. اگر نه که یه مقدار فقط زمان رو طولانی‌تر میکنه چون که باید اول خود نرم افزار اجرا بشه و بعد فایل رو باز بکنه. خب موضوع این جلسه هم به اتمام رسید. شما رو به خدا میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.